اونایی که گوپرو دارن ازشون تخفیف نمیگیریم. از بالا افتاد. مغز دارم. زرداری لواشک 1400 بازی میگشم بعد ببین تهران که برداشته ببرند. شیرین ملس خوشمزه آقا قشنگ برد چیکار دیده کنم آقا بالا بشین. فوق‌العاده باصفا. جای غذا ببر. از بالا افتاد. مغز دارم. آقا بفرمایید خوش اومدین تست بدم عالی و زرداری و لواشک این بالا بشی غذای چای قلیون خوش اومدین طبقات بالا بشی
بریم. Hastası bunca var. بکشم از شما دو حساب رند 1400 از این بکشم بعد رند حالا پایین هست میخوام. خوش آمده بفرما آلو بدم آلو جرد آلو بفرما تست کنی خانوما آلو جلاشک ترشک یا ترش شیرین ملند تست کنی بفرما خوش آمده گفتیم یا برگشتی پایین اومده. کجا رفت؟ ببین دربند چه برداشته سر 50 تومن اضافه دادم کدوم؟ اونایی که گوپرو دارن ازشون تخفیف نمیگیری بفهم باشه آدم باز